بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سپاس الله را که بر بنده خود این کتاب را نازل کرد و هیچ کجی و انحراف در آن ننهاد. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. کتاب خالی از کجی تا مردم را از خشم شدید خود بترساند و مؤمنان را که کارهای شایسته می کنند خبر خوش دهد که مکافات نیکو دارند. ماکثین فیه ابدا، در حالی که تا ابد در آن جاودانند. و ینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا، و کسانی را که گفتند الله فرزند اختیار کرد بترساند. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نه خود با آن دانش دارند و نه پدرانشان داشتند. چی بزرگ است سخنی که از دهانشان بیرون می آید و دروغ می گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. شاید اگر به این سخن ایمان نیاورند خودت را به خاطرشان از انده هلاک سازی. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما هر چی در روی زمین است زینت آن قرار دادیم تا امتحانشان کنیم که کدامشان به عمل بهترند. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. و نیز ما هستیم که روی زمین را چون بیابان خشک خواهیم کرد. ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم كانوا من آیاتنا عجبا. آیا پنداشته ای که اصحاب کهف و رقیم از نشانه های عجیب و غریب ما بودند؟ اذ اوى الفتية الى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. آنگاه که آن جوان مردان به غارها پناه بردند و گفتند ای پروردگار ما را از سوی خود رحمت عطا کن و کار ما را به راه راست انداز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سال چند در آن غار به خوابشان کردیم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس بیدارشان کردیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه حسابات مدتی آرامیدنشان را داشتند. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما خبرشان را براستی برای تو حکایت میکنیم. آنها جوان مردانی بودند
که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما نیز بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بر دلهایشان نیرو بخشیدیم آنگاه که برخاستند و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است، جز او کسی را خدا نخوانیم که هرگاه چنین کنیم سخن سخت کفرآمیز گفته باشیم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اینها که قوم ما هستند بغیر او خدایان اختیار کردند، چرا برای اثبات خدایی آنها دلیل روشن نمی آورند؟ کیست ستمکارتر از کسی که با الله دروغ می بندد؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ من رحمته وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. اگر از قوم خود کناره جستید بجز الله یکتا خدای دیگری را نمی پرستید، به غار پناه برید و الله رحمت خود بر شما ارزانی دارد و نعمتتان را در آن مهیا دارد. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. و خورشید را می بینی که چون برمی آید از غارشان به جانب راست میل می کند و چون غروب کند آنها را واگذارد و به چپ گردد و آنان در صحنه غارند و این از آیات الله است. هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است و هر کی را گمراه سازد هرگز کارساز رهنما برای او نخواهی یافت. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. می پنداشتی که بیدارند حال آن که در خواب بودند و ما آنان را به دست راست و دست چپ می گردانیدیم و سگشان بر درگاه غار دو دست خود دراز کرده بود. اگر به سرشان می رفتی گریزان باز می گشتی و از آنها سخت می ترسیدی. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم
قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. همچنین بیدارشان کردیم تا با یکدیگر گفت و شنید کنند. یکی از آنها پرسید چند وقت است که خوابیده اید؟ گفتند یک روز یا پاره از روز را آرامیده ایم. گفتند پروردگارتان بهتر داند که چند وقت خوابیده اید. یکی را از خود با این پولتان به شهر بفرستید تا بنگرید که غذای پاکیزه کدام است و برایتان از آن روزیتان بیاورد و باید که به مهربانی رفتار کند تا کسی به شما آگاهی نیابد. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. زیرا اگر شما را بیابند سنگسار خواهند کرد یا به دین خود درآورند و اگر چنین شود تا ابد نجات نخواهید یافت. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. با این ترس مردم را به حالشان آگاه کردیم تا بدانند که وعده الله راست است و در قیامت شبهه نیست. آنگاه درباره آنها با یکدیگر به گفتگو پرداختند و گفتند بر روی آنها بنای بسازید. پروردگارشان به کارشان آگاه تر است و آنان که بر حالشان آگاه تر شده بودند گفتند نه، اینجا را مسجد میکنیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. خواهند گفت سه تن بودند و چهارمشان سگشان بود و میگویند 5 تن بودند و ششمینشان سگشان بود. تیر به تاریکی میزنند و میگویند 7 تن بودند و 8مینشان سگشان بود. بگو پروردگاری من به عدد آنها داناتر است و شمار آنها را جز اندک کسان نمیدانند و تو درباره آنها جز به ظاهر مجادله نکن و از کس نپرس. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا هرگز مگوی فردا چنین میکنم إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر الله بخواهد
و چون فراموش کنی پروردگارت را به یاد آر و بگو شاید پروردگار من مرا از نزدیکترین راه هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنان در غار خود 300 سال آرامیدند یعنی خواب کردند و 9 سال به آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بگو الله داناتر است که چند سال آرامیدند. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست. چی بیناست و چی شنواست. جز او دوست ندارند و کس را در فرمان خود شریک نسازد. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. از کتاب پروردگارت هرچی بر تو وحی شده است تلاوت کن. سخن او را تغییر دهنده نیست و تو غیر او پناهگاه نمیابی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. و همراه با کسانی که هر صبح و شام پروردگارشان را می خوانند و خوشنودی او را می جویند، خود را به صبر وادار و نباید چشمان تو برای یافتن زیب و زینت‌های این زندگی دنیوی از اینان یکسو گردد و از آن که دلش را از ذکر خود به خبر ساخته‌ایم و از پی هوای نفس خود می رود و در کارهایش اسراف می ورزد پیروی نکن. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بگو این سخنی حق از جانب پروردگار شماست. هر کی بخواهد ایمان بیاورد و هر کی بخواهد کافر شود. ما برای کافران آتش که لهیبی یعنی شعله آن همه را در بر می گیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه یعنی دادخواهی آب خواهند از آب چون میسی گداخته که از حرارتش چهره ها کباب می شود بخورانندشان. چی آب بده و چی آرامگاه بد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند بدانند که ما مکافات نیکوکاران را برباد نمی کنیم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب
ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. برایشان بهشت های جاوید است، از زیر پاهاشان نهرها جاری است. بهشتیان را به دستبندهای زر می آرایند و جامه های سبز از شاهی نازک و دیبای درشت می پوشند و در آنجا بر تخت ها تکیه می زنند. چی مکافات نیکویه و چی آرامگاهی نیکویه. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. برایشان داستان دو مرد را بیان کن که به یک دو تاکستان داده بودیم و بر گردی آنها درختان خرما و در میانشان کشتزار کرده بودیم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آن دو تاکستان میوه خود را میدادند به هیچ کم و کاست و نهر بین آن دو جاری گردانیدیم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. حاصل از آن او بود. به دوستش که با او گفتگو میکرد گفت من به مال از تو بیشتر و به نفر پیروزترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. و آن مرد ستم بر خویشتن کرده به باغ خود در آمد و گفت نپندارم که این بار هرگز از میان برود. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و آن مرد ستم بر خودش کرده به باغ خود هم مرا نزد الله برند جایگاه بهتر از این باغ خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوستش که با او گفتگو میکرد گفت آیا بر آن کس که تو را از خاک و سپس از نطفه بیافرید و مرد راست قامت کرد کافر شده ای؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولی او الله یکتا پروردگار من است و من هیچ کس را شریکی پروردگارم نمی سازم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا آنگاه که به باغ خود در آمدی نگفتی هرچی الله خواهد و هیچ قوه غیر قوه الله نیست؟ اگر میبینی که دارایی و فرزندی من کمتر از تو است. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
شاید پروردگار من مرا چیز بهتر از باغ تو دهد. شاید بر آن باغ آفت بفرستد و آن را به زمین صاف و لغزنده بدل سازد. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن بر زمین فرو رود و هرگز به یافتن آن قدرت نیابی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. به ثمره اش آفت رسید و بامدادان دستی پشیمانی بر دست می سایید که چی خرچه کرده بود و اکنون همه بناهایش فرو ریخته است و می گوید ای کاش کسی را شریک پروردگارم نساخته بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. غیر الله گروهی که به یاریش برخیزند نبود و خود او قدرت نداشت. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. آنجا یاری کردن خدای حق را سزاوار، مکافات او بهتر و سرانجامش نیکوتر است. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. برایشان زندگی دنیا را مثال آر که چون باران است که از آسمان ببارد و با آن گیاهان گوناگون به فراوانی بروید، ناگاه خشک شود و باد به هر سو پراکنده‌اش سازد و الله بر هر کار تواناست. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. دارایی و فرزند زیب و زینت‌های این زندگانی دنیاست و کردارهای نیک که جاویدان بر جای میمانند نزد پروردگارت بهتر و امید بستن به آنها نیکوتر است. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. روزی که کوه‌ها را به راه می اندازم و زمین را بینی که هرچی اندرون دارد بیرون افکنده است و همه را برای حساب گرد می آوریم و یک تن از آنها را هم رها نمی کنیم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. همه در یک صف به پروردگارت عرضه می شوند اکنون نزد ما آمدید همچنان که نخستین بار شما را بیافریدیم. آیا می پنداشتید که هرگز برایتان وعدهگاه قرار نخواهیم داد؟ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. دفتر اعمال گشاده شود، گناهکاران را بینی که از آن چی در آن آمده است بیمناکند و میگویند
وای بر ما، این چی دفتر است که هیچ گناهی خرد و بزرگ را حساب نشده نگذاشته است. آنگاه عملهای خود را در مقابل خود میابند و پروردگار تو به کسی ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. و آنگاه که به فرشتگان گفتم که آدم را سجده کند، همه غیر ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سر بتافت سجده کردند. آیا شیطان به فرزندانش را به جای من به دوستی میگیرد، حال آن که دشمن شمایند؟ ظالمان بد چیزی را به جای الله انتخاب کردند. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. آنگاه که آسمان ها و زمین و خودشان را می آفریدم، از آنها یاری نخواستم، زیرا من گمراه کنندگان را به یاری نمیگیرم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. و روزی که میگویند آنهایی را که میپنداشتید شریکان منند، جیغ زنید. جیغ زدند و شریکان جواب ندهند. آنگاه هلاکتگاه را میانشان قرار دهم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. چون گناهکاران آتش را ببینند بدانند که در آن خواهند افتاد و راه رهایی از آن نیست. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. در این قرآن برای مردم هر گونه داستان بیان کرده ایم، ولی آدمی بیش از همه به جدل یعنی خصومت برمیخیزد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. مردمان را چون از الله هدایت آمد هیچ چیز از ایمان آوردن و بخشایش خواستن باز نداشت، غیر آن که میبایست به سنت پیشینیان گرفتار عذاب شوند، یا این که عذاب روی و آشکارا بر آنان فرا رسد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را نفرستادیم جز آن که به مردم مژده دهند یا بیم، و کافران میخواهند با جدال باطل حق را از میان ببرند و آیات و خوشدارهای ما را به مسخره میگیرند.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. کیست ستمگارتر از آن که آیات پروردگارش را برایش بخوانند و او روی گرداند و کارهایی که از پیش کرده فراموش کند. بر دل آنها پرده افکندیم تا آیات را در نیابند و گوشهایشان را کر ساختیم که اگر بر راه هدایتشان دعوت کنی هرگز راه نیابند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. پروردگارت بخشاینده و مهربان است. اگر میخواست به سبب کردارشان در این جهان بازخواستشان کند با شتاب به عذابشان می سپرد، اما عذاب را زمان معین است که چون فرا رسد پناهگاه نیابند. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و آن دهه ها را چون کافر شدند به هلاکت رسانیدیم و برای هلاکتشان وعده نهادیم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. و موسی به شاگرد خود گفت من همچنان خواهم رفت تا آنجا که دو دریا به هم رسیدند، یا میرسم یا عمرم به سر می آید. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. چون آن دو به آنجا که دو دریا به هم رسیدند ماهیشان را فراموش کردند و ماهی راه دریا گرفت و در آب شد. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. چون از آنجا گذشتند به شاگرد خود گفت خوراکی چاشتمان را بیاور که در این سفرمان رنج فراوان دیده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإن